فروشی خوب بشید، اگر میخواید یه فروشی قوی بشید، اگه دنبال اصطلاحاً فوت فروزگریش میگردید، برید همه ابزارها رو در خودتون نهادینه کنید. همه ابزارها رو نهادینه کردن یعنی 10 بار اجرا کردن و خراب کردن. یه سری ابزار داره که براتون فروش نمیاره. ابزار باعث میشه رو مخاطبتون سوار شید، رو مخاطبتون تاثیر و بعد که دوستان من نگاش میکنم وقتی من باشم چشم خیلی آدم احساس دردی بشته. این ابزارها رو مخاطبتون تاثیر میذاره، ولی فروختن شما تابع این است که بتونید تو لحظه واکنش‌هاش رو آنالیز کنید و بهترین واکنش رو بهش نشون بدید. تلفن باز کن. اکثر تلفن فرقی نمی‌کنه. تو تلفن هم حرفات خودش بره تو تیبار، تو تیباری که از رو نیست. یعنی مخاطب تمام تحصیلات لازم رو از شما میگیره. تو تیبار فنی تو میگی، تو تیبار قیمت رو درست اعلام میکنی، تو تیبار روی خدمات صحبت میکنی، سینوسی صحبت میکنی، اینا تو تیباره. توتی که تکراری هم نیست و وسطش فکر میکنم که اگر مثلا فلان جای حرفم پرید، من بتونم بفهمم کجای حرفمو پرید توش، از کجای حرفم استوب زده، کجای حرفمو گیر کرده. قواعد رو یاد بگیرید، اشتباه نکنید. فکر نکنید منظورم اینه که قواعد رو یاد نگیرید. شما تا ندونید کلاس درست چیه رانندگی، قواعد رو یاد بگیرید، ولی بدونید. گاهی وقتا بچه‌ها میگن مهندس فایل گوش بده. فن بیانم که خوبه. محصولم هم خوب میشناسم. چرا نمیفروشم؟ بابا یه چیز دیگه هم گیر داره. فکر نکن. اگر یه جمله رو من بگم، همون جمله رو تو هم بگی، دوتاش یه خروجی میده. نوع بیانمون و انرژی بیانمون فرق میکنه تو اون لحظه. پس خروجی هامون هم فرق میکنه. میگفت من اینو خوب میفروشم، اینو بد میفروشم. گفتم معکوس تو فلانی. اینی که تو بد میفروشی رو خوب میفروشه، اونی که تو خوب میفروشی بد. گفت یعنی چی؟ گفتم اون فنیکاره، تو بازاری. لحنت بازاریه. تو نمیتونی هیچ وقت دستگاه بفروشی. چون دستگاه رو کی میفروشه؟ فنیکار میفروشه. بازاری فنیکار نیست. بازاری چی خوب میفروشه؟ محصول. بازاری محصول فروشه باز خوب میشه. بودم دقیقا اون امین فنیکاره. دوریه. محصول نمیتونه. دقیقا 2 نفر 2 تا محصول یک دست دارن، 2 تاشون یکی خوب محصول میفروشه، دستگاه میفروشه. اون یکی دستگاه رو میفروشه، محصول نمیفروشه. ماشین معکوس هست. خیلی باحاله. هر وقت نتونستید بفهمید مشتری 10 میلیون پول بده با 100 میلیون پول بده فرق داره، هیچی نمیشه. هر وقت نتونستید بفهمید یه شرکت خصوصی صندلی فروختن، با به یک محدودیت فروختن، با به یک دانشگاه فروختن، با به یک آموزشگاه خصوصی فروختن چقدر فرق داره جمع کن. مدیر رئیس محدودیت یه خانوم احتمالاً که اسپورت میگرده، نوع ادبیاتش و لحنش صمیمیه و باهاش راحت میشه ارتباط گرفت. ولی رئیس دانشگاه یه اعصاب مرتاده است که باید حتما بهش بگی آقای دکتر خوبید، نباید بهش بگی آقای شهر، بهش آقای دکتر. اینو بیشتر دوست داره. با یه شرکت خصوصی که داره از جیب خرج میکنه، باید رو قیمت‌ها براش توضیح بدید و بهش بگید پرسنل اینا رو زود خراب میکنه، اینا بیشتر برات میمونه. این فرقایی که در توی فروش میاره. وگرنه همه میدونن صندلی مدیریتی با چرم مثلا مصنوعی طرح فلان قیمت کنن. چرا اینو میفروشه تو نمیفروشی؟ تو میفروشی این نمیفروشی. فرقتون تو همین جزئیاته که باعث فروش میشه. پس بدونید ته فروش اینه. حواشی و واکنش رو هست. اول میتونش کنید دیگه واسه مشتری؟ نه ممکنه مشتری اصلا روزانه.
نباید فرمول داشته باشی، باید بشینی. دیدیم دیگه، من همیشه میگم قبل جلسه چی بگیم؟ میگم برو تو جلسه ببین چی باید بگی. برو تو جلسه. چرا؟ چون من قانونم این شده. برو تو جلسه اینجوری بشین. من اومدم صندلی بفروشم. واکنشاشو چشم میکنم. من اومدم صندلی بفروشم. یه سری حرفام که اشتراکی به هر کی بخوام بفروشم حتما نه میبینم میفرستم 4 تا تحویل میشم. حالا ببینم چی میگه. چرا تو جلسات میگم همیشه 2-3 دقیقه سکوت کنیم؟ بذار یک طرف استارت بزنه. استارت که بزنه خب این سبک. پس من باید اینجوری حرف بزنم. شما هر وقت تو تلفن یا توی حضور شروع کنید به حرف زدن باختید. بشین پاتون رو بزن بزن استارت بزن. هم حال میکنه. چون قاعده میگه بزرگتر حرف بزنید. قاعده تو ایران میگه هم از این خوشحال میشی بهش احترام گذاشتی هم میفهمی. خب این شده میخواد 3 دقیقه هم وقت داریم. مردم معمولا 2-3 دقیقه پشت سر هم حرف میزنن. معمولا بچه به خودتون میگم هیچ وقت بیشتر از 30-40 ثانیه حرف نزنید. یه اهمی مهمی از طرف بگیرید. به خاطر که میخوام باز خودم پادشو نخورم. اگر تو 40 ثانیه اول خرابکاری کردم بفهمم حرف تو 40 ثانیه دوم بچینم. ولی وقتی 3 دقیقه حرف زدید تقریبا همه حرف زدید. تقریبا همه حرفو زدید. پس خرابکاری. راجع به اینکه گفتیم ما باید بدونیم مشتری بود، حالا مثلا محصول برای چی میخواد یا چه جور آدمیه، پیشنهاد میکنید سوال کنیم ازش یا اینکه مثلا یه شرایط ایجاد کنید خودش این اطلاعات رو بهش خود تا 3 دقیقه حرف بزنه. 3 دقیقه. چون معمولا مشتری وقتی زنگ میزنن تلفنی آقا فلان چیز قیمتش چقدره؟ خیلی مثلا نه مشتری پدر مادردار نمیاد فلان چیز قیمتش. توضیح مشتری میاد زنگ میزنه سلام. شما کلوچه 70 گرمی هم دارید؟ برای عراق میخوام بسته بندی کارتونیش میکنی؟ حالا این چند؟ تحویلت هم کجاست؟ یه سری حرف زد 70 میخوام واسه عراق میخوام. آدم باهوش میدونه واسه عراق میخواد پس برو کف قیمت بیار تو بسی. برو کف قیمت بیار. نه میگو برای ترکیه میخوام یکم شک میکردیم شاید با کیفیت بخوام. ولی وقتی میگه عراق قطعا کف قیمت میخواد. درست شد؟ پس چه در حضور چه در تلفن. حالا حضور کارتون راحت تره. در خدمتتون جان شروع می‌کنه به حرف زدن. و جلسات حضوری خب معمولش اینه که 25 دقیقه تا 40 دقیقه طول می‌کشه. جلسه حضوری نیدم 10 دقیقه یه رو به تمام بشه. 40 دقیقه طول می‌کشه. بعضی که جلسه 2 ساعت می‌گیره. عرضم به حضورتون که 3 دقیقه صبر کنید. حرف بزنه، چارچوب رو بفهمید، حالا حرف بزنید. قبل از اینکه چارچوب بفهمید حرف نزنید. بذارتون اول حرف بزنید که خیلی فرمول ساده‌ایه. خیلی فرمول ساده‌ایه. حتی تک جمله میگه سلام کلوچه چند؟ نه با سوال کردن. چه کلوچه‌ای؟ چند تا میخوای؟ چجوری میخواید؟ بخواید میشه تک سوال کردن. ولی با یه تک جمله اینجوری که خب چه باید همه سلام پشت هم میذارم که اون شروع کنه به حرف زدن. وسطش یه سری حرفا بزنه که من نپرسیدم. بفهمه من جزئیات میخوام شروع کنه به حرف زدن.